ساکن 35 ساله دهه خشتخان جماعت پانغاز نویه اشت تا حال درباره در کجا نگاه داشتن او به نزدیکانش یگان خبر ندادند. نزدیکان اصلالدین شریفوف میگویند تا حال نمیدونند که او بعد از روسیه آورده شدنش کجا شد. اصلالدین شریفوف برادر شفقت جان شریفوف معروف با تخلص شفقت محمد سردبیر شبکه تلویزیونی اپوزیسیونی پیام تیوی است. شفقت محمد نیز روز 25 اکتبر سال 2023 در صحبت به پایگاه خبری بامداد از سرنوشت برادرش بعد استرداد او از روسیه اظهار بیخبری کرد و گفت برای کمک در جستجوی او به سازمان‌های بین المللی از جمله به هلال احمر مراجعت کرده است و حالا در صدد مراجعت به بخش شخصان گم شده در سازمان ملل متحد است. شفقت محمد گفت تلاش‌های خویش و تبار آنها برای پیدا کردن اصلالدین شریفوف در دوشنبه و خوجند نتیجه نداد، زیرا یگان نهاد تا کنون در دست آنها قرار داشتن او را اعتراف نکرده است. این در حالی است که داستانی روسیه در پاسخ رسمیش به نزدیکان اصلالدین شریفوف گفته است که او را به مقامات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان سپردند. شفقت محمد افزود که تلاش‌ها برای پیدا کردن یگان ادوکات در تاجیکستان برای حمایت منفعت‌های برادرش نیز به نتیجه انجام یافت. ادوکات‌ها می‌ترسند که پرونده را به عهده بگیرند. میگویند که این پرونده سیاسی است، به ما درد سر می‌آورد، میگوید این ژورنالیست اپوزیسیونر. اصلالدین شریفوف سانه 1 اکتبر سال 2023 از روسیه به تاجیکستان استرداد شد. قرار به تاجیکستان سپردن اصلالدین شریفوف را به گفته وکیل دفاع او نینا چتورکووا داستانی نویه تاگیلستروی شهر نیژنی تاگیل ولایت سوردلوفسک صادر کرده است. در تاجیکستان اصلالدین شریفوف بر اساس قسم دوم ماده 307 علاوه 3 به همکاری با سازمان ممنوع عیبدار می شود. نزدیکانش این اتهام را رد می کنند و می گویند که او یگان فعالیت سیاسی نداشت و در روسیه در ساختمان کار می کرد. به باوری نزدیکانش سبب اصلی تعقیب اصلالدین شریفوف این است که او برادر شفقت جان شریفوف معروف با تخلص شفقت محمد سردبیر شبکه تلویزیونی اپوزیسیونی پیام تیوی است. ماده 307 در تاجیکستان به صورت فراوان برای تعقیب مخالفین و دیگر اندیشان و نزدیکان آنها استفاده می شود. مقامات تاجیکستان تا کنون بازداشت و استرداد و پرونده اصلالدین شریفوف را شرح ندادند.